سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام این خازن رو براتون با مولتیمتر و تستر تست کنم تا ببینیم چطور به ما جواب میدن. این خازن 330 میکروفرادیه، 330 میکروفراد. من اینو از یه محافظ برق فکر میکنم در آوردم. میخوام اینو براتون اول با مولتیمتر و بعد با این تستر تست کنم تا ببینیم چطور به ما جواب خواهند داد. اجازه بدید اول با مولتیمتر من با این پراپا خازن رو بگیرم. خیلی خوب، بله همینطور که میبینید 317 میکرو 313 میکرو داره به من نشون میده، یعنی به اصطلاح سالم نشون میده مولتیمتر. اگه ما با مولتیمتر حساب کنیم این خازن رو احتمالا سالم حساب میکنیم و احتمالا به بعد برمیگردونیم، حتی امکان داره دوباره ازش استفاده بکنیم. حالا اجازه بدید من این رو با این تستر هم تست بکنم. اجازه بدید من اینو وصل بکنم به این، ببینیم تستر به ما چطور جواب خواهد داد. بله همینطور که میبینید این خازن 163 میکرو ظرفیت داره، یعنی تستر به ما نشون میده، و ESR 5 اوم، یعنی ESRش به شدت افتضاحه. همونطور که میبینید این خازن نزدیک به خرابی نیست، بلکه کلا داغونه، یعنی به هیچ عنوان دیگه روی برد نمیشه از این خازن استفاده کرد. اما همونطور که دیدین مولتیمتر ما این خازن رو سالم تشخیص داد. خواستم بهتون بگم که این تسترها نسبت به قیمتشون واقعا گاهی اوقات کار یک LCR متر انجام میدن. من روی میز خیلی موقع پیش اومده که کمکی به من کرده که اگر میخواستم مشابه همچین کمکی رو داشته باشم حتما باید یه دونه LCR متر تهیه کنم. یعنی بیشتر موقع نمیشه تست خازن رو به مولتیمتر اکتفا کرد. معمولا مولتیمتر تست خازن ضعیفی داره، فقط ظرفیت رو نشون میده، با اینکه شما میدونید خازن ها فقط ظرفیت نیستن. ممنونم که ویدیو رو تماشا کردین.